قسمت 42 ماهان. بی معطلی تلفن رو چنگ زدم. گوشی با صدای بدی از جا کنده شد و تو دستم می لرزید. خدایا مگه چی گفته بود رها؟ فوراً به همون شماره ای افتاده بود زنگ زدم. بعد از چند بوق پیاپی صدای پیر و عصبی عمو تو تلفن پیچید که می گفت بله. عصبی تر شدم. مسلماً با اون اخلاقهای خاص خودش وقتی خونه بود هیچ کس حق برداشتن تلفن رو نداشت. میخواستم قطع کنم، اما از عاقبتش برای نازنین و حرفایی که میشنید میترسیدم. هیچ ازش بعید نبود دخترک رو به خاطر یه تلفن بی مخاطب سینجیم کنه. گفتم سلام. صداش با مکس کوتاهی بلند شد و گفت سلام، بفرما. کلاف دست پشت گردن خیسم کشیدم و گفتم ماهانم. صدای نفسهای تند و عصبیش رو از همین فاصله هم میتونستم حس کنم. صدای فریادش به طور ناگهانی بلند شد و گفت مردکی بی سیرت، حالا اینقدر مرد شدی که زنگ میزنی خونم؟ من دستم به توی بی‌ناموس که میرسه. گفتم زنگ نزدم دعوا کنم. زنگ زدم که بگم اگه خون از دماغ رها بیاد با این مکالمه‌ای که خودتون تهدید به قتلش کردین دیگه راحت نمیتونین با پرداخت دیه بیرون بیاین. حکم قتل عمد محارب و مفسد فلعرزه. از جونش نمیگذرم. بدونین و روی حرمتی که همیشه براتون قائل بودم هیچ حسابی باز نکنین. انگار درست برداشت کرده بود که با داد و بیداد و خشم در هم آمیخته‌ای فریاد زد و گفت چه غلطی کردی؟ شما چه غلطی کردین؟ بی اجازه من رفتین عقد کردین آره؟ میونه فوشا و حرفای رکیکی که میزد خداحافظی زمزمه کردم و گوشی رو گذاشتم. خودم رو روی مبل کنار صندلی پرت کردم و سرم رو روی پشتی چسبوندم. چی میگفت نازنین؟ رها قبل از رفتن چی براش تعریف کرده بود؟ دلم نمیخواست به بعدها فکر کنم. به وقتی که مجبور بودم بگم رهایی در کار نیست و اون من رو هم به هوای آرزوهای بی پایانش قال گذاشته. اما نمیخواستم این بودو بودوها برای عذاب دادنش دست نبودنش رو کنه. حالا نمیخواستم کسی بدونه برای زنم کم بودم. نامه‌ای که توی این چند وقتی یک ثانیه هم از خودم دورش نکرده بودم از جیب شلوارم بیرون کشیدم. دیگه حسابی مچاله و چروکیده شده بود. تا یه وسط کاغذ رو باز کردم و متأثر از حس رخوتی که از آب زدن سر و گردنم به هم دست داده بود با اعصابی آرومتر از گذشته شروع به دید زدن لغات داخل نامه کردم. اولین بار بود که میخوندم و نامه رو بلا فاصله مچاله نمی کردم و زمین و زمان رو به هم نمی ریختم. خطش تو دل سفید کاغذ چیز زیاد قشنگی نبود. بعد خط تو هم. انگار حتی گاهن خودکار از دست نویسنده در رفته بود و خطهای اضافه دوروبر لغات خط خطی شده بود. اخم کوچیکی کردم و صاف نشستم. دوباره از بالا تا پایین کاغذ رو از دید گذروندم. نه. انگار واقعا این جملات تند و تو حال بدی نوشته شده بودن. بی هیچ حدس خاصی دلم هوری پایین ریخت. بد بود. بد کرده بود و به حد خود شیطان ازش متنفر شده بودم. اما دست خودم نبود. اگه اتفاق بدی براش افتاده باشه و کلافه از جا پریدم. دستم رو تون تون پشت گردنم می کشیدم و با خودم زمزمه می کردم و می گفتم نه این امکان نداره. امکان نداره. امکان نداره. اما هرچی بیشتر فکر می کردم بیشتر کلافه می شدم. شک بدی تو دلم ریشه زده بود. فقط یه شعله کوچیک نیاز داشت تا به بدترین نحو ممکن آتیش بگیره و بسوزه. شاید حرفای نازنین همون شعله باشه. شاید هم آبی باشه به شک بی خودی که مثل آتیش رو پیکره ذهنم افتاده بود. نمیدونم. تا حرفاشو نشنوم هیچی نمیدونم. نفسم رو محکم بیرون فرستادم و یک بار آروم چشمام رو باز و بسته کردم. کاغذ رو برداشتم و برای 1001 بار ولی برای اولین بار
با آرامش شروع به خوندن کردم. بدون نفرت، بدون حس بازنده ها، مثل یه کاراگاه واژه هایی رو که ردیف کرده بود رو خوندم. یک چیزی تو معادله اون شب بعد جوری غلط از آب در می اومد. اون دختر همه وجودش رو بعد از مدت ها به هم تسلیم کرد و بعد رفت. درسته که دلایل وحشتناکی رو برای این کارش میتونستم متصور بشم، مثل اینکه براش کافی نبودم و نه، تو اون لحظه اصلا نمیخواستم بهشون فکر کنم. فقط میدونستم این معادله میتونست یه جور دیگه پیچیده بشه. اون شب اصلا خوابم نبرد. تمام مدت به نامه تا خورده روی میز و صدای نازنین زهرا فکر میکردم، به رهایی که اگر زلال نبودن چشماش، محال بود دلم وابره، محال بود این همه از دست بده. به اون شب آخری که تن کوچیک و ظریفش مشتاقانه زیر تنم خزید و از همون لحظه باور کردم حسی که بهش دارم فراتر از یه احساس وظیفه یا حتی دوست داشتن معمولیه. انگار که یکی یکی پرده های داخل ذهنم کنار می رفتن و جواب رازهای عجیبی که من رو تا اون خونه کثیف و بین آدم های کثیف ترش کشیده بود برام دونه دونه کشف می شدن. به بوسه های شیرینی که با بیتابی خاصی روی صورتم می نشستن و با محبت ازش فاصله می گرفتن فکر می کردم. یعنی تمام اون مدت رو به فکر رفتن بود. انقدر از این پهلو به اون پهلو شدم که صدای اذان از گلدسته های مسجد سر کوچه بلند شد. نماز صبح رو خوندم و تو دعاهای سحری عاقبت به خیری رو از خدا مسئلت کردم. غم توی دلم به قدر سنگین بود که های های زار بزنم. اما اگه بغضی میشکست دیگه هیچ چیزی برام باقی نمیموند. هوا که کمی روشن شد از خونه بیرون زدم و به سمت خونه مرزی خانم روندم. قول داده بودم دخترش رو پیدا کنم. هرچند که بعید به نظر می رسید و خودم هم امید چندانی نداشتم. اما می شد توکل کرد. ماشین رو گوشه کوچه شلوغ و خاکی پارک کردم. صبح زود بود. اما پسر بچه ها بیرون اومده بودن و با سر و صدای زیادی گل کوچیک بازی می کردن و برای بازی بچگانشون توی سر و کله هم می زدن. با کمی بالا و پایین کردن کوچه خونه ای که دنبالش بودم و پیدا کردم. دستم روی زنگ گذاشتم. صدای کشیده ی زنگ شبیه آوای یک پرنده تو حیات می پیچید. صدای مرزی خانوم بعد از اون اومد که گفت کیه؟ گفتم ماهانم هاش خانوم. صدای کشیده شدن پاهاش روی کاشی های حیات بلند شد. در رو باز کرد و با لبخند کوچیک به قامتم خیره شد و گفتم سلام. گفت سلام، خوش اومدی مادر، خونم رو روشن کردی، بفرما. عقب رفت و منتظر شد وارد شم. بوی نم کاشی ها و گل هایی که آب داده بود حیات رو خوشبو کرده بود. قبل از اینکه دوچار زحمتش کنم و دعوتم کنه به داخل خونه، روی تخت چوبی و بدون فرشی که کنار حیات بود نشستم و گفتم با اجازتون آقا رجب علی چطورن؟ نیستن خونه؟ بدون اینکه به سوالم جواب بده دست روی گونش گذاشت و گفت ایوا اینجا چرا؟ پاشو بریم داخل، پاشو. گفتم زیاد نمیمونم هاش خانم، الوعد وفا. اومدم یه سری مدارک و عکس و اطلاعات از دخترتون بگیرم، بلکه این بار به امید خدا پیدا بشه. گاهی غم‌های وجود دارن که توی رگ و پی آدمی ریشه گرفتن. نیازی به یادآوری نیست، نیازی به تکرار نیست. تا اسمشو میاری اشکا بی تعلل میجوشن، چشما بی زحمت میبارن. نم چشماشو با پر رو سریش گرفت و گفت راست میگی آقا، واقعا کمکم میکنی؟ من فکر کردم اونا رو گفتی تا من آروم بگیرم. لبخند بی جونی زدم. کاش عزیز کردش مثل عزیز من نباشه و گفتم عکس و مدارک نمیارین؟ بی معطلی و با قدم های ناآروم به سمت پله های خونه قدیمی رفت و در عرض چند دقیقه زود برگشت. هوای بهار بیشتر توی این حیات کوچیک افتاده بود. گفت بفرما، این همه عکسایی که از 13 سالگیش دارم. اینم شناسنامه منه. اسم بچم این توه.
اسم بابای بی وجدانشم هست. اینم آخرین آدرسی که از شوهر سابقم دارم. چند وقت پیش باز رفتم پیش، چون خونه مادریشه و خواهر و شوهر خواهرش هنوز توی اون خونن، گویی سر میزنه. ولی هر کاری کردم اون بی مروت و از جای بچم یا اون مردک چیزی نگفتن. با امید بیشتری آدرس رو از دستش بیرون کشیدم و به اسم محله‌ای که نوشته شده بود خیره شدم. با دیدن اسم محله ابروهام بیشتر تو هم رفت. خدایا شرمنده این چشمای منتظرم نکن. عکس سدرچاری که دستم داده بود رو بالا آوردم و با دقت به صورت دخترک خیره شدم. برای یک صدم ثانیه احساس کردم قبلا دیدمش. شایدم توهم زدم، چون بعد از اون ثانیه قیافش کاملا ناآشنا و دور تو ذهنم نشست. آروم زمزمه کردم و گفتم اسمش چیه؟ با عشق به عکس دیگه‌ای که تو دست خودش بود چشم دوخت و در حالی که اشک گوشه چشمش رو پاک میکرد مثل خودم زمزمه کرد و گفت جانان. به ذوقی که پشت صداش بود دل سپردم. عزیزش حسابی براش عزیز بود. آدرس ها و عکس رو از روی تخت چوبی برداشتم و گفتم چیز دیگه ای نیست؟ چیزی که لازم باشه به هم بگین یا حدسی که توی ذهنتون باشه؟ صورت چروکش رو چروکتر کرد، چشمهاش رو ریز کرد و به صورت هم نگاهش رو وصله کرد و گفت حدس؟ یه مادر دلنگرون پر از حدس و گمانای بی خوده. هرچی بگم تو رو دورتر میکنم. انگار که سعی داشت از ورای حرفی که میزد مفهومی رو برسونه. چشمم رو به حوض خالی و رنگ رو رفته دوختم تا از چشمهای تیزبینش فرار کنم. اما انگار به توجه من نیازی نبود که گفت تو مادریه که چشم به راه گذاشتی از دلنگرانی درآوردی؟ نفسم رو آه مانند بیرون فرستادم. چشمام رو با بیتابی از حوض کوچیکش به باغچه خشکیدش که داشت یواش یواش جنبونه میزد چرخوندم. بوی نم روی کاشی ها و خاک بوته های خشک شده حالم خوب میکرد. اگه فکری نبود، رهایی نبود. گفتم مرضیه خانم، حالا روزم رو ببین. رحمت نمیاد؟ کلافه دست تو موهام بردم و گفتم خبر نداری مرضیه خانم. برم بگم دخترش کجاست؟ صدام بمتر شد و آهسته تر گفتم همین جوریش آقا جونش پیغام میفرسته سرشو میذاره رو سینش. دل زنمون خون میشه، دل مادر پدرم خون تر. خودخواهی های اون دختر دل هممون رو نشونه گرفت. با نشستنش کنارم تخت با صدای کمی عقبتر رفت. چشماشو به انگوشت هایی در هم تنیدم که از بس به هم فشرده بودم کبود شده بود دوخت. مکسش طولانی شد اما کوتاه نیامد و گفت شایدم رفتنش دلیل دیگه ای داشته باشه. می ترسیدم از این فکر، از اون مزخرفی که تو سرم جولون می داد، از اینکه چرا فردای شب با هم بودنمون دلشو زدم. نه، دلیلش فقط خودخواهی و حفظ و حراست خودش بود. خودخواه بود، ولی پس نه، شاید مجبور شده بره. سرم با چرخشی ناگهانی و ناخودآگاه به سمتش برگشت، طوری که گردنم از این حرکت غیرعادی و خودکار رگ به رگ شد و صدا داد اجبار؟ با دیدن چشمای منتظرم لبخند کوتاهی زد و گفت منم فکر کردم جانانم رفته تا پدر داشته باشه. فکر میکردم ازم متنفر شده که با رجب علی عقد کردم. ولی بعد از چند وقت از دوست مدرسه شنیدم که رفت تا من زندگی کنم، که پدر بی غیرتش راه و بی راه نیاد دم خونه و آبرو ریزی نکنه که چندر قاز باج بگیره به خاطر اینکه پیش من دخترم. بغضش علی رغم لرزشی که به صداش میداد اون رو گرم و گیرا کرده بود و گفت دخترکم خجالت میکشید از داد و بیدادهای هر روز اون نامرد تو کوچه و خیابونمون، از اینکه راه به راه صابخونه بیرونمون میکرد و کسی دیگه تو محل بهمون خونه نمیداد. بغضش ترکید. صدای حق حقش حیات تازه بهار دیده رو خزون زده میکرد.
کلافه از جا بلند شدم و روبروش قرار گرفتم و گفتم باشه باشه گریه نکنین. دست پاچه عکس و مدارک رو از کنارش برداشتم. نفسم رو از ریه هام خالی کردم تا یکم آروم بشم و گفتم ببینین منو به خدا طاقت دیدن قصتون رو ندارم. جای مادرم این. دلم کنده شد. شما رو به خدا گریه نکنین. توجهی نکرد. گوشه یک کت سیاه و کبریتیم رو توی مشتش گرفت و همونطور که نشسته بود سرش رو بالا آورد و با زاری گفت پیداش میکنی مگه نه؟ پیداش میکنی و دلی مادر رو از عزای عزیزش در میاری مگه نه؟ قولت قوله مگه نه؟ آهسته کنارش نشستم تا از شدت زاری و حالت التماس آلودش کم کنم. دهنم خشک شده بود و مزه دهنم تلخ تلخ. کار آسونی نبود تا قول بدم. اصلا نمیدونستم کجاست. ولی چشمای آبدار و التماسی که تو صورتش موج میخورد زبونم رو به حرکت وامی داشت و گفتم همه سعیمو میکنم. همونقدر که واسه عزیز خودم سعی کردم و پیداش کردم. خوبه؟ دلش انگار آروم گرفت. چشمای پرقصه‌اش با خستگی روی هم افتادن و نفسش آه مانند از گلو بیرون زد و مشتش آهسته آهسته باز شد و کتم و ول کرد. خدایا شرمنده این دستای زحمت کش و اشکای داغ دارم نکن. یا علی گفتم و از جا بلند شدم و گفتم از همین الان میسپارم که تمام تهران رو بگردن. این همه مدت صبر کردین. این چند وقتم دندون به جیگر بگیرین. سر تکون داد و با گوشه یه روسریش صورتش رو پاک کرد. از جا بلند شد و تا دم در همراهیم کرد. لحظه آخر نگاه غم‌آلودش رو به هم دوخت و گفت دیر کردم. بعد از چند سال فهمیدم دخترم مجبور شد که بره. دیر شد. تو دیر نکن. مطمئن شو که واسش عزیز نبودی. در رو روم بست. ولی روحم رو پشت در نگه داشته بود. رها از صبح زود خونه پر از سر و صدا و شور و حال بود. هر کسی برای انجام کاری به طرفی می دوید و عمارت بزرگ به کلی به هم ریخته شده بود و هر کس گوشه ای رو تمیز می کرد. در این بین یلدا دست از سرم بر نمی داشت و از هفت صبح بالا سرم بس نشسته بود که بیدارشم و همراهش به اون سمت عمارت برم تا رحیم جانش رو زیارت کنه. چون نمی تونست تنهام بذاره به حکم یک زندانبان و یا به قول خودش به حکم یک همراه و مراقب باید مدام کنارم می بود. از همون وقتی هم که از اتاق بیرون زدیم معلوم نبود کدوم گوشه گم و گور شده بود و سرش به رحیمش گرم بود. بی هدف تو حیات و بین سبزه ها می چرخیدم و به خونه تکونی که راه انداخته بودن توجهی نداشتم. هر چقدر که نزدیکتر می شدم رفته رفته درخت ها بیشتر می شدن و ساقه و برگشون رو چادر روی سرم می کردن. کم کم جوونه های سفید و سبز روی چوب های تازه و نمدارشون بیرون می زد و بعضی از بوته های اطرافشون هم گل می دادن. زمین زیر پام کمی سبز بود و کمی خاکی. شور و حالشون برای خونه تکونی به شدت یادآور نقشه هایی بود که برای تازه شدن فصل و اومدن بهار داشتم. چقدر دلم گرفته بود از اینکه نمیشد برگردیم تهران و توی خونه نقلی و کوچیکمون بمونیم و مجبور بودیم سال تحویلی رو توی خونه فشن باشیم. اصلا کاش تا ابد توی همون خونه پنهان میموندیم ولی دست هیچ کس به همون نمیرسید. کم کم بوی گرده های گل زیاد باعث می شد حالم کمی به هم بخوره. چند وقتی بود که صبح ها معدم سر ناسازگاری داشت و مثل اینکه کسی تو چنگ گرفته باشدش بهش فشار می اومد. سعی کردم بی توجه باشم و از تازگی و حال و هوای باغ کوچیکی که پیش روم بود لذت ببرم. به برگ بوته ها دست می کشیدم و راه می رفتم که تیزی شاخهی به دستم خورده گرفت. دستم زخم کوچیکی برداشت و صدای آخم رو بلند کرد. همزمان با اون صدای قرش نوای منفوری که گاه و بیگاه توی این خونه شنیده می شد بلند شد که گفت چت شد؟ ترسیده و هول زده به سمت پشت سرم چرخیدم و هول زده سلام کردم. لبخند؟
به جای اون لبخند کجی که مدام برای سوال و مسخرگی روی لبهاش می نشست، درست می دیدم؟ گفتم سلام. چشمام دیگه واقعا درست شده بودن. وقتی حالش خیلی مساعد بود، نهایتا در جواب سلام آدم های دور اطرافش سر تکون می داد. اکثر مواقع هم با بی‌حوصلگی سوالش رو می پرسید یا بی تفاوت رد می شد. چشمای اقیانوسیش می درخشیدن. سکوتمون رو شکست و هول زده دستم رو تو دستش گرفت و گفت دست چی شد؟ انگار برای چند ثانیه وضعیت دستم رو یادش رفته بود که حالا این همه غریب می پرسید. آهسته دستم رو از دستش بیرون آوردم و گفتم به شاخه درخت گیر کرد. چیزی نیست خوبم. مکس نگاهش روی چشمام طولانی شد و یه قدم عقب برداشت. با اخم کم رنگی به سر و بزم اشاره کرد و گفت این وقت روز چرا تنها می گشتی؟ ابروهام بالا جهید. انگار خیلی وقت بود که دیدم می زده. برای یک ثانیه به خاطر یلدا ترسیدم و فوری و با هول و ولا زمزمه کردم و گفتم الان برمی گردم تو اتاقم. خواستم از کنارش پرواز کنم و با تمام قدرت ازش فرار کنم که موچم با نهایت قدرت کشیده شد و مثل کش به عقب پرت شدم. نفس تو سینم حبس شد. نفس تو سینه‌اش چرا حبس بود؟ هارمونی تحریش بور و صورت آفتاب سوختش چشمهاشو دریده تر و ترسناکتر نشون میداد. دستمو کشید و به خودش نزدیکترم کرد. نفس تو سینه‌ام مرد. خدایا به خاطر ماهان حفظم کن از این وحشی ها. سینه‌اش حتی یک میلیمترم تکون نمیخورد. بوی گرده های گل حالمو بدتر کرده بود. بوی عطر عجیبش مزید بر علت می شد. از سکوتم سوء استفاده کرد و دوباره نزدیک تر کشیدم. پلکام رو با هرس روی هم انداختم و از درون نالیدم و گفتم به خاطر ماهان از من متنفری، اونی که گناه نکرده لاقل تا آخر مدت سیغمون. نفسش رو محکم و سنگین تو صورتم خالی کرد و حالم از خودم و گرده های گل و بوی مزخرف عطرش به هم خورد. چیزی درون معدم چنگ انداخت و دلم رو با تمام قوا فشار داد. ساعدم رو آزاد کردم و ناگهانی روی زانو خم شدم. تمام صبحانهی که به زور نگاه های سرزنشگر مادام پایین فرستاده بودم رو بالا آوردم. سرفم گرفته بود و همه گندی که به هیکلم می زدم از بینی و دهنم خارج می شدن. نفس نفس می زدم و هر چند ثانیه یک بار دوباره هر چی تو معدم بود رو تا گلو بالا می آوردم. چشم که باز کردم با یک جفت چشم آبی و حیرت زده مواجه شدم که با چشم های بیرون زده و پرشک به صورتم خیره شده بود. دوباره سرم رو پایین انداختم. برا مهم نبود که توی همچین وضعیت رقت انگیزی می بیندم. ولی تا چشمم به کفش های سیاهش افتاد نالم به هوا بلند شد. گند به خودم که نه، به تمام هیکل اون زده بودم. یادم نداده بودن بی ادب باشم، حتی اگر در بدترین وضعیت قرار داشتم. تند و دست باچه در حالی که از بی حالی رو به موت می رفتم و باز بر می گشتم گفتم متاسفم، وای معذرت می خوام، واقعا ببخشید. قبل از اینکه جملم تموم بشه دوباره یک موج دیگه به گلوم یورش آورد و بعد از شکستن سد گلوم پیروزمندانه بیرون اومد. دستی روی کمرم نشست و نوازشوار پشتم رو مالید. چشم هم با درد بیشتری روی هم افتادن. بوی گرده ها و عطرش بد جور به مزاجم بد می اومد و این رو کاش می فهمید. کم کم حالم داشت رو به بهبودی می رفت. اما بی حالی و رخوت خاصی بدنم رو در بر گرفته بود. گفت چت شد یهو، هیچی نخورده بودی؟ چت شد دری، حالت بده؟ پلکام رو با بی حالی روی هم گذاشتم. فکر کنم حسابی فشارم افتاده بود. گفتم خوبم. با هرس نوازش آخر رو هم روی کمرم کشید و تقریبا فریاد زد و گفت دارم میبینم چقدر خوبی. دست زیر زانوهام خزید و دست دیگه‌ای پشت گردنم نشست. بی‌حال‌تر از اونی بودم که واکنشی نشون بدم.
اما وقتی سرم روی سینش قرار گرفت، قرار از حال و هوای درونم گرفته شد. کمی بیشتر به خودش فشردم و از بین درخت ها گذشت. حس می کردم از قصد بین بازوهاش فشرده می شم و این بدترین حس دنیا بود. تن پردردم آروم روی تخت نشست و دست ها ازم فرار کردن. صدای پچ‌پچ از پشت در خبر از جمع شدن همه اهالی پشت در اتاقم می داد. انگار به پلکان وزنه چند صد کیلویی وصل بود که اینقدر سخت بود تا از هم بازشون کنم. با پلکای نیمه باز به موهای روشنی که مقابلم بود چشم بستم. ازش چند قطره آب می چکید. پلکام رو بیشتر کش دادم و نگاهم رو به چشمایی که دورش رو حاله قرمز و متورم گرفته بود زل زدم. صداهای پشت در هر لحظه بلندتر می شد. اما من خیره به مرد مقابلم بودم. زیادی عجیب شده بود. لبهاش مثل پسر بچه تخس و شیطون هر چند دقیقه یک بار به هم فشرده می شد و نگاهش رو جای جای صورتم می چرخون. دستاش ملافهی که زیرم بود رو با قدرت چنگ زدن و به اندازه یک وجب نزدیکتر خزید. دستای عصبیش رو محکم روی پیشونیم نشوند و بعد از لمسشون نفسش رو غلیظ و محکم بیرون فرستاد. چیزی مثل نفس راحت. صدای قدم های پرشتاب و با عجله بهت خدمتکارهایی که دور در اتاقم جمع شده بودن رو شکست و در آخر صدای آشنایی با هرس گفت: اینجا چه خبره؟ کی گفت اینجا جمع بشید؟ راهو باز کنید ببینم. در اتاق با هرس بسته شد و صدای هراسون و لرزون پیرزنی توی اتاق پیچید که گفت: چی شده اورهان؟ این که خوب بود. من خودم صبح اینجا بودم. به یه فندی گفت: سپردمش دستت امانت. اشتباه کردم. صدای شرشور آب و به هم خوردن لیوان و پارچ دوباره چشمام رو باز کرد. از پارچی که روی پاتختی کنار تخت بود آب ریخت و بالای سرم نشست و گفت: دریا، پاشو ببینم چت شده. دندونامو با بیحالی روی هم ساییدم. چه دریایی هم شده بودم. بالا سرم جا گرفت و دستش رو زیر کتفم انداخت تا از جا بلندم کنه. لیوانی رو با بیحالی از جلوی چشمم کنار زدم. صدای پچ‌پچ ها حالا دیگه به اوج خودش رسیده بود و کاملا شنیده می شد که می گفت: به افندی چه شده؟ اون دختر تو بغلش بود؟ منم دیدم. وای خدا، اینجا چه خبره؟ چند روز پیشم احمد رو داد به قصد کشت بزنن چون دست این دختر رو گرفته بود و نذاشته بود بره ویلای روبروی. یلدا بیچاره شد. اصلا این دختره کیه؟ با شنیدن چند خبر اخیر هوشیاریم بیشتر شد. کسی به قصد کشت کتک خورده بود و یلدا توی وجبی بدبختی بود. سعی کردم بشینم. نگاهم رو به جانبش انداختم. اما سرش پایین بود و مشتش رو با هرس می فشرد. یه صدایی گفت: نورا رو که خودش. هوشیاریم به صد رسید. اما پاهاش با قدم‌های محکم و با صلابت به سمت در رفتن و جوری در اتاق رو باز کرد که با خودم گفتم دستگیری در شکست. صداها تو نطفه خفه شدن و صدای قدم‌های فرارشون جاش رو گرفت. خندم گرفت. چه جذبه‌ای هم داشت. با هرس در رو به هم کوبید و با خشونت به سمت مادام چرخید و گفت: حتی نتونستی اینا رو خرفهم کنی که تا اسم نورا رو توی این خونه نیارن. مادام نگاه کوتاهی به سمتم انداخت. انگار توقع محتاط بودن داشت و گفت: آروم باش. فریادش ستونهای خونه رو به لرزه در می آورد. انتظار مراعاتش خنده‌دار بود. به افندی گفت: میری و توجیهشون می کنی مادام. اگه یک بار دیگه اسمی از اون دختر بچه توی این خونه برده بشه، خونه تو می کنم کوره آدم سوزی. مادام سر تکون داد و دوباره به صورتم نگاه گره زد. نگرانی از چشمهاش تراوش میکرد، اما نه به خاطر من. گفت: این دکتر چی شد؟ سعی کردم بشینم. اگه یک دقیقه دیگه این بیحالی رو میدید، یلدا رو زنده نمیذاشت. با نیم خیس شدنم چشمهاش به سمتم تیز شدن و گفت: کجا؟ وقتی عصبی میشد ازش میترسیدم.
دست خودم هم نبود. از جون خودم که گذشته بودم. نگران بودم این فوج و موج خشم ماهان و نازنینم رو نشونه بگیره. صدام ناخودآگاه به مظلومانه ترین لحن ممکن تغییر کرد و گفتم میخوام برم دهنم رو بشورم. بدمزه است. داشت به سمتم میومد که با این جمله مات سر جاش ایستاد. دست به سمت صورتم دراز کرد. اما نمیدونم به چی فکر کرد که توی لحظه آخر دستش رو مشت کرده تو جیب شلوارش فرستاد و فقط با لحنی که خالی از دلسوزی نبود گفت میتونی راه بری؟ نه، این امروز یه درد حسابی داشت. بی افندی و دلسوزی؟ پوزخند محوی به فکری که توی سرم وزیده بود زدم و در حالی که تاج تخت رو میگرفتم تا از جا بلند بشم گفتم میتونم.